تدشین گردو یه غذای بدون گوشت عالی و درجه یکه که واسه مهمونی هم مناسبه. با اکوکوک همراه باشید. 2 عدد بادمجان رو پوست بگیرید. حلقه حلقه کنید. روش نمک بریزید و بذارید 1 ساعت کنار تا تلخیش گرفته شه. 2 عدد پیاز رو خلالی خرد کنید. پیاز این غذا رو خوشمزه تر میکنه. داخل تابه بریزید و کمی تفت بدید. بعد روغن اضافه و سرخ کنید. نصف قاشق چایخوری زردچوبه بریزید و 1 کم دیگه تفت بدید. مغز گردو رو خرد کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. به اندازه نصف پیمانه به همراه 2 قاشق غذاخوری زرشک اضافه کنید و تفت بدید. کمی نمک بریزید و هم بزنید. بعد زیر گاز رو خاموش کنید. بادمجان ها رو داخل تابه‌ای که روغن ریختید بچینید. 2 طرفش رو خوب سرخ کنید. بعد از تابه خارج کنید. داخل یک کاسه 3 عدد زرده و 1 عدد تخم مرغ، کمی عصاره زعفران رو با هم مخلوط کنید تا بوی تخم مرغ از بین بره. 3 قاشق غذاخوری ماست، 1 قاشق غذاخوری کره آب شده، 1 قاشق غذاخوری گلاب، کمی نمک اضافه و 1 دست کنید. 2 پیمانه برنج آبکش شده اضافه و مخلوط کنید. کف تابه مقداری روغن بریزید. مواد تدیگ رو بریزید و صاف کنید. من از تابه استفاده کردم تا تدیگ بیشتری داشته باشم. بادمجان ها رو بچینید. 2/3 مواد گردویی رو بریزید. در آخر 1 پیمانه برنج سفید آبکش شده بریزید. خوب فشار بدید و منسجم کنید. دوستان، برامون بنویسید که تا به حال این غذا رو امتحان کرده بودید. روش شما برای پخت این غذا چیه؟ اجازه بدید دم بکشه. بعد از پخت با بقیه مواد گردویی تزیین کنید. به خاطر وجود گردو ارزش غذایی بالایی داره و همچنین ظاهری زیبا و دلچسب به سفرتون میده. نوش جان. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدیومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید.